یه آلبالو پلومون میشه. سلام، چطورین؟ امیدوارم که حال همگی خوب باشه. به همدیگی خیلی خوش اومدین. امروز میخوام براتون یه آلبالو پلوی خوش رنگ و مجلسی درست کنم. کلی نکته بهت میگم که اگه اونا رو رعایت کنی، آلبالو پلو حسابی خفن میشه. بریم که با هم درستش کنیم.